این خوشمزه جدید و آسون، اونم بدون تخم مرغ و بدون فر، اصلاً از دستش ندید و همراه اکوکوک باشید. 3 پیمان آرد سفید، 1 قاشق غذاخوری شکر، کمی نمک، 1 قاشق چایخوری بیکینگ پودر، نصف قاشق چایخوری وانیل، 2 قاشق غذاخوری خمیر مایه. با هم مخلوط کنید. یه پیمان شیر گرم و 50 گرم کره اضافه کنید و خمیر رو یک دست کنید. کمی هم ورز بدید. روش رو بپوشونید و نیم ساعت استراحت بدید. پف خمیر رو بگیرید. بعد بهش شکل بدید و به این صورت 12 قسمتش کنید. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌شو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. به قطر یکسان به این شکل رول کنید. دو عدد چوب رو کمی آردی کنید. مثل ویدئو خمیر رو دور چوب ها بپیچید. چوب ها رو خارج کنید و خمیر رو روی کاغذ چرب شده بذارید. ده دقیقه دیگه استراحت بدید. برای اینکه شکل خودش رو از دست نده با کاغذ داخل روغن بذارید. کاغذ به راحتی ازش جدا میشه. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضوی از کانال ما باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. دو طرف که برشته شد آماده است. دوستان عزیزم، ممنون میشم نظراتتون رو در مورد این آموزش بنویسید و یا اگه سوالی دارید داخل کامنت ها حتما بپرسید. ما به تمام سوالات شما پاسخ میدیم. آموزشی هم که این بالا براتون گذاشتم و از دست ندید که معرکه است. میتونید سر و ته نانها رو داخل عسل و بعد شکر طعمدار کنید. ممنون از اینکه ویدیوهای ما رو لایک میکنید و انگیزه میدید تا آموزش‌های بیشتری تهیه کنیم. اگه این آموزش رو دوست داشتید حتما ویدیوهای دیگمون رو هم که توی کانالمون هست ببینید. مطمئنم خوشتون میاد. هم خوشمزه است، هم متفاوت و هم راحته. دیگه چی از این بهتر؟ در اسرع وقت درستش کنید. نوش جان.